سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما در روستای زیبا و منحصر به فرد کندوانیم، یک روستای زیبا و تاریخی در 60 کیلومتری شهر تبریز که تنها روستای صخره‌ای دنیا هستش که دارن هنوز مردم داخلش زندگی میکنن. اینجا یکی از مکانهای دیدنی و منحصر به فرد ایرانه که پیشنهاد میکنم حتما تا آخر این ویدیو رو نگاه کنید. پس مثل همیشه همراه ما باشید. روستای کندوان تو 60 کیلومتری شهر تبریزه. اگه بخوام از روی نقشه بهتون نشون بدم، ما دقیقاً الان در این نقطه از ایران هستیم. روستای کندوان یه روستای صخره‌ایه، همونطور که بهتون گفتم، که در دامنه کوه آتشفشانی سهنده و یکی از روستاهای صخره‌ای دنیا هستش که هنوز دارن مردم داخلش زندگی میکنن. حالا میریم جلوتر، هم راجبه این صخره‌ها بهتون توضیح میدم، هم نزدیک خونه ها رو میبینید. اولین چیزی که وقتی بیاین تو این روستا میبینید فروشگاهی هستش که برای خود اهالی روستا هستش که از صنایع دستی و محصولات کشاورزیشون و دامداریشون رو اینجا میتونید بخرید، مثل عسل که عسلش اینجا فوق العاده است. خسته نباشید. اینا قیمتش چنده؟ 40,000 تومان. اینا پوست گوسفندن؟ چند؟ همشون؟ اینجا یکی از ورودی‌های اصلی روستای کندوانه. روستای کندوان از دریا حدود 2200 متر فاصله داره. آب و هواش هم سرده چون توی منطقه کوهستانیه. تقریباً میتونم بگم که 4 ماه از سال اینجا تو حالت یخبندون قرار میگیره. بهترین زمان سفر به اینجا هم اواسط بهار تا تقریباً اواخر تابستونه که هوا اینجا فوق‌العاده معتدل و خیلی خوبه و گردشگرها بیشتر تابستون برای دیدن به اینجا میان و اینجا تابستون خیلی شلوغ میشه. ما کلاً 3 تا روستای صخره‌ای توی دنیا داریم. یکیش توی کاپادوکیای ترکیه، داکوتای آمریکا و روستای کندوانه. و فرقش اینه که تو اون دوتای قبلی کسی زندگی نمیکنه، ولی تو این روستا هنوز دارن مردم زندگی میکنن. و نمیدونم توی ویدیو معلوم باشه به خوبی یا نه که خیلی قشنگه اینجا، یعنی اصلا آدم میمونه چی بگه، فوق العاده قشنگه. امیدوارم که یه روزی خودتون بیان نزدیک این روستا رو ببینید. واقعا قربون ایران برم که این همه آثار تاریخی و آثار شگفت انگیز داره، از
جنوبش، شمالش، غربش، شرقش، هر جا که شما میری یه چیزی هستش که شما رو محو خودش میکنه و این ایرانه، ایران. تو این روستا 117 تا اونطوری که من پرسیدم خانواده زندگی میکنه و شغل مردم اینجا هم با توجه به اون آب و هوا و موقعیتی که داره بیشتر کشاورزی و دامداریه و بهتونم گفتم عسل اینجا فوق‌العاده است و گیاهان دارویی اینجا داره و درختای گردم خیلی زیاد داره و این مغازه هم همونطور که دارین میبینید اینجا سوغاتی های اینجا رو داره که میتونید بیاین اینجا و اون چیزی که میخواین رو با کیفیت بالا و به طور ارگانیک بخرید. و اینم به نزدیک بهتون نشون بدم عسل طبیعی که من پرسیدم کیلویی 200,000 تومنه. برگه شلیل و زردالو و آلو هم داره. مثلا برگه شلیل کیلویی 100,000 تومنه. فعلا از این طرف بریم اینجا هم ببینیم که به کجا میرسه. اگه دقت کنید قشنگ از روی در و خونه ها و این لباسه هم که اینجا آویزونه مشخصه که اینجا مردم دارن هنوز زندگی میکنن. اینجا فکر کنم دیگه بنبسته، دیگه نمیشه اونورتر رفتش. Yüzünden öpmezlerimden. Başıma dolanır. Misafir olmayı ver vaktine. Selam diyor. Şu da. بیا بالا بابا. نه اینجا بالا در بابا بیا تو رو نمیتونه. اینجا بیشتر توی تورهای گردشگری هم میگن و اینجا هم کاملا معلومه که ببینید چقدر پله داره. حالا اگه میخوایم بیاین اینجا و مثلا اینجا رو ببینید بدونید که پله زیاد داره، شیب زیاد داره. حالا اگه میخواین کل جاشو ببینید باید اینا رو در نظر داشته باشید. خب ما الان در قسمت تقریبا دیگه بالای دهیم. راجع به قدمت روستای کندوان هم بهتون بگم که روستای کندوان قدمتش رو تخمین میزنن که حدود 700 ساله. میگن تو قرن 7 هجری مردم روستایی به نام هیله‌ورد که تو نزدیکی اینجا بودن به خاطر اینکه در امان باشن از حمله مغول به این صخره‌ها پناه میبرن و در دل این صخره‌ها خونه درست میکنند و اینجا میمونن. قدمت این صخره‌ها هم حدود 7000 سال پیشه و میگن که حدود 7000 سال پیش بر اثر فوران آتش فشان کوه سهند به وجود اومده که طی هزاران سال
به خاطر باد و برف و باران و اینا به این شکل این صخره‌ای در اومده. یکی از چیزهایی که اینجا هستش و اینجا هم الان من دارم میبینم اینه که یک سری از این خونه ها رو اجاره میدن و شما میتونید بیاین و تو یکی از این خونه ها حالا اقامت داشته باشید، اجاره کنید و یه تجربه بی‌نظیریه. البته یه هتل 5 ستاره هم داره در نزدیکی اینجا، هتل 5 ستاره لاله کندوان که ما یه شب اقامت اونجا داریم و حتما منتظر ویدیو اون هتل فوق‌العاده باشید که اولین هتل صخره دنیاه. ما خیلی دوست داشتیم که از داخل این خونه هم براتون ویدیو بگیریم، ولی خب گفتیم شاید حالا مردم اینجا چون دارن زندگی میکنن شاید حالا درست نباشه و ناراحت بشن. برای همین من از اینترنت چند تا عکس رو براتون الان اینجا میذارم که داخل بعضی از خونه ها رو ببینید که اصلا به چه شکله. اینجا مثل این که موزه مردم شناسی کندوانه. بریم اینجا رو با هم دیگه ببینیم. شما اینجا میتونید صنایع دستی و سوغات روستای کندوان رو بخرید. اینجا هم یه شکلی از زندگی مردم خود روستا رو به صورت اینجوری در آوردن که میتونید ببینید که کلن مردمان خیلی سخت‌کوشی هن. مردمان این منطقه فوق‌العاده آدم‌های خوب و سخت‌کوشی هن. این هم عکسی از روستای کندوانی که از راه دور گرفتن. دقیقا ما الان تو همین روستاییم. ببینید چقدر قشنگه.
خب دوستای عزیزم، ما الان اومدیم به قسمت بیرونی روستا. اینجا جایی هستش که میتونید ماشین رو پارک کنید، رستوران هم داره و چند تا فروشگاه هم اینجا هستش، صنایع دستی و اینا هست. اینو بهتون بگم که اینجا شهر تبریز تقریبا 1 ساعت راه هستش با ماشین و بهتون پیشنهاد میکنم که اگر حالا به شهر تبریز اومدید یه وقتی بذارید بیاین این روستا رو ببینید. یه نصف روز زمان نیازه و اگر دوست داشتین میتونید یه شب هم اینجا اقامت داشته باشید که به نظر من تجربه خیلی فوق العاده ایه. و سوغاتی های اینجا هم یادتون نره، به خصوص عسلش که فوق العاده عسل خوبیه. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنونیم که همیشه همراه ما هستید و از ما حمایت میکنید. امیدواریم که دیدن این روستای تاریخی و دیدنی لذت برده باشید. حتما نظرتون رو به ما بگید تو قسمت کامنت ها، برای ما خیلی ارزشمنده و کمک میکنه به ما این نظرات شما. امیدواریم که هر جا که هستید شاد و موفق باشید، مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.